داداش کدوم استادی میاد سر کلاس میگه دون تاش حالا اینجاش میخوای بوق بذاری بذار خب نگو اینا رو لعنتی. بعد کدوم استادی میاد فوش ناموسی تو کلاس یاد میده؟ آره من اسم نمیبرم، اون خانومی که تو میشناسی تقریبا هممون میشناسیم. شهریور گذشته، شهریوری که گذشت من رفتم آیلتس دادم و آیلتس آکادمیک نمرم 7.5 شد. چسکیرم میخوای بگی؟ خوب نبودم، اسپیکینگم خیلی داغون بود، ولی وقتی که اومدن صفی کلاس فشردش یه جوریه که همه با هم دیگه مشارکت میکنن. این ویدیو یه خورده متفاوته و توی این ویدیو یه تعدادی از بچه‌هایی که قبلا ما هم دیگه همکلاسی بودیم و 6 ماه حدوداً زبان انگلیسی توی سفیر با هم دیگه میخوندیم آوردم که نقطه نظرات مختلفی رو از این آموزشگاه بهتون بدن و بهتون کمک بکنه که آموزشگاه مورد نظرتون رو پیدا بکنه. خیلی اصلا سفیر رو کردن، خیلی اصلا بهینه برتر و کلی جای دیگه و حتما این ویدیو رو تا آخر ببینید. ویدیو قبلی هم که براتون ساخته بودم راجع به این آموزشگاه رو برید ببینید، نکات مختلفی تو اون آموزشگاه گفتم و موضوع مهمتر از اون اینه که یه چک لیستی و وسط ویدیو آخر ویدیو هر جا پیدا بکنم براتون میذارم که اون چک لیست بهتون میگه که ممکنه یه آموزشگاهی بخواید نزدیک خونه‌تون برید که اصلا من اسمش هم نشنیده باشم، کلی آموزشگاه مدلی هستش. اون چک لیست رو تطبیق میدید با ویژگی‌های اون مؤسسه، با ویژگی‌های اون معلم خصوصی و اگر اون حالا مؤسسه یا معلم خصوصی اون ویژگی‌ها رو داشتیش میرید باهاش کلاس برمی‌دارید که زمان و هزینه‌تون تلف نشه و بهره‌وری بالایی داشته باشه براتون و کیفیت خوبی داشته باشه که بهتون نتیجه بهتری بگیرید. و همین اون چک لیست هم میذارم و اون چک لیست چک شده با یک تعدادی از سوپروایزرهای آموزشگاه‌های مختلف و سوپروایزر هم یعنی مدیر اون استادهایی که میان سر کلاس‌های آموزشگاه‌های زبان بهمون تدریس میکنن، یعنی لول و درجهشون اینه. شاید خیلی ندونن سوپروایزر چی بودش. و اینم از این. همین دمتون گرم. حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو هم لایک بکنید. چیزای خفنی در ادامه ویدیو براتون. پیشرفت رو تو خودت حس کردی وقتی که رفتی صفحه از لحاظ اسپیکینگی مخصوصا؟ بیشتر میخوام رو اون سایدش بچرخی که تو کلاس نسیم خیلی ما بحث اسپیکینگ رو داشتیم و مقایسهش با کلاس محبوبه. ببین بذار این شکلی بهت بگم، اگر که الان بیایم سفیر رو از بیرون سفیر و داخل سفیر نگاه کنیم، خب یه سری جنبه ها این ور مثبت، یه سری جنبه ها اون ور. خب توی کلاسی که تو 20 نفر هستن احتمال اینکه پارتنر خوب پیدا کنی برای صحبت کردن هستش. خب توی کلاس 8 نفره تو باید کلاست رو اونجوری که دوست داری چیدمان کنی که حالا ما خوش شانس بودیم بچه‌هایی که خودت حالا میشناسیشون زبانشون خوب بوده هستن، از این لحاظ خیلی به مشکل نخوری. ولی ممکن بود اگر که میرفت یه کلاس خصوصی 2 نفره یا 8 نفره مثلا رو آدمایی که نمیشناختیم میگفتیم شاید توی این قضیه به مشکل می‌خوردیم. اما سرعت رفته بالاتر، اسپیکینگ با اون کار میشه، لیسنینگ کار میشه و اینکه یه نکته‌ای که هست اینه که ما الان هدف گذاری کردیم که آقا تا آخر سال 1402 میخوایم جی تموم بشه و توی سال 403 بریم دنبال بحث آیلتس. خب این کمک کرده که آقا من که دارم تمرین میکنم سرعت یادگیریم 2 برابر شده و اینکه ارزم به حضور تو میدونی که من خیلی رو بحث اسپیکینگ ضعف نشدم، رو بحث گرامر خیلی ضعف داشتم. من رو گرامر خیلی بهتر شدم، حالا نه اینکه بگم الان عالیم پرفکتم و این داستان ها، چون الان ما یک ترم خورده داریم به صورت خصوصی میره، ولی اون بیس گرامری که من خیلی روش مشکل داشتم و خودت هم میدونی که روش یه جاهای وکب خوبی داشتم، اون نمیتونستم جمله بندی انجام بدم، رو الان بهتر شدم. مینویسیم، صحبت میکنیم. ببین اون بیشتر راجع به سفیر بوده ها که من گفتم اون پیشرفته رو تو خودت حس کردی توی زندگی؟ تو سفیر نه واقعا تو سفیر از اون هیچ موقع که اتفاق اومدی وارد سفیر شدی تا حالا بعد اینکه همون شهری برای تو رو تموم کردی. بذار من قدم به قدم برم جلو، چون یه حالا رسیم به جا اسم ببرم. خب من 2 ترم اول من تو با هم با نسیم امامی بودیم
و واقعا نسیم جز استادایی بود که به نظر من خلاقیت خودش رو توی کلاس می‌آورد و خیلی کمک میکرد که به اینکه بچه‌ها بیشتر از اون چیزی که سفیر واقعا دوست داره رشد کنن. دانش خوبی داشت، قدرت انتقال فوق‌العاده‌ای داشت، بیان خوبی داشت و با اینکه سنش کم بود خیلی خوب تونست کلاس رو مدیریت کنه. بعد از اون محبوبه بود که اصلا من به نظرم بگذریم ازش، خیلی واردش انسان فوق‌العاده شریف، ولی من فکر میکنم که به درد آموزش برای تینیجرها و کیدز میخوره. یعنی اصلا مدل آموزشش برای اونا فوق‌العاده میتونست جواب بده ولی برای بزرگسال نه واقعیتش. منو بیشتر یاد معلمای دوره دبیرستانم مینداخت. دقیقاً. کیمیا هدایت خوب بود. من به شخصه از اینکه با کیمیا کلاس داشتم راضی بودم. من بهش تمرین، یعنی خارج از کلاس خودم سعی می‌کردم ازش تمرین بگیرم، سوالامو بپرسم و کاملا اون ساپورت کردن رو داشت، یعنی فقط استاد داخل کلاس نبود. واقعا دانشش فکر میکنم برداشت شخصی منه ها، فکر میکنم که از نسیم کمتر بود، اما اونقدری کم نبود که بگم مثلا ما باهاش به چالش می‌خوردیم. از اون چیزی که ما نیاز داشتیم رو تامین میکرد و که اصلا ولش کن. اگر این آدم رو دیدین به عنوان مدرس 100% فرار کنید، مگر اینکه بخواید فوش خواهر مادر یاد بگیرید به انگلیسی. حالا من که اینا رو بوق میذارم روش و شرف. نه آقا چرا؟ آقا چرا؟ ببین چرا میخوای حالا نمیدونم واقعیت دیگه. چون آخه من بذار یه خاطره بگم. ترم آخر نمیدونم بود یا نه که ما اولش که خودت میدونی که من چند جلسه اصلا نیومدم، منی که هیچ وقت غیبت نمی کردم نیومدم 3-4 جلسه چون چرت و پرت میگفتش. بعد داداش کدوم استادی میاد سر کلاس میگه دون تاش حالا اینجاش میخوای بوق بذاری بذار. خب نگو اینا رو لعنتی. بعد کدوم استادی میاد فوش ناموسی تو کلاس یاد میده؟ حالا من اینا رو بگم این الان اینو من باید اسمشو بوق بزنم، این دیگه هیچ چیز میشه، میان میگیرنه. خب باشه هر چی دوست داری بزن. آره اصلا در بیاری یه تیکش. الان دیگه کلا سفیر رو میدی رو هوا تو. بعد پیشرفت تو خودت حس کردی بعد از اینکه حالا وقتی که رفتی اون موقعی که اینو من نمیدونم خودم، اون موقعی که شروع کردی زمانو بدی تا جایی که یادمه افتاده بودی 2 و 4 یا 2 و 3 با ما افتاده بودی اولین ترم، درسته؟ نه با شما نه 2 و 3 افتاده بودم یه از قبل شما که خب خوب نبودم، اسپیکینگم خیلی داغون بود، ولی وقتی که اومدن سفیر کلاس فشردش یه جوریه که همه با هم دیگه مشارکت میکنن، این باعث میشه که اسپیکینگت هم خب بالاخره بهتر بشه و خیلی اینو دوست داشتم توشون که هر چیزی که توی کلماتمون توی گفتارم اشتباه میگفتن برام میومدن تصحیحش میکردن. این خیلی موضوع مهمیه. این تو کدوم ترم بودش میونه حرفت عذر میخوام؟ اینی که گفتی می اومدن تصحیح می‌کردن تو کدوم ترم بودش؟ این ترمی که الان داری میری یا این که نه قبلا؟ رفتم تو انقلاب هم سفیر یوسف آباد ترم قبل از شما هم این شکلی بود که تماما تصحیح می‌کردن اونا رو. بعد کدومش بهتر بودش بین سفیر یوسف آباد و چیز انقلاب؟ یوسف آباد کم موندم، تو انقلاب با یک معلم بودم کلا اون ترمایی که بودم. ولی در کل بخوام بگم مقایسم شاید درست نباشه ولی انقلاب بهتر نبود. بهتر نبود یا بود؟ بهتر بود. بهتر بود. لحاظ استادا یا چیز؟ از لحاظ استادا. الان هم که انقلاب داری میری درسته؟ اون استاد خوبه هم که گفتی قبل اینکه شروع بکنیم تو انقلاب دیگه. اما یه خورده علاوه چیز جهاد فاطمی یوسف آباد کلا یه جوریه از نظر خود من مؤسسه دیگه انتخاب نکرده بودم. پیشرفت تو خودت احساس کردی بیشتر علاوه اسپیکینگی مد نظرم وقتی که اومدی سفیر؟ اول گفتم من تته می‌کردم اول نمی‌خواستم جاناتون هم بچارش کنم، الان واقعا آره خیلی خوب شدن. من اصلا نمی‌تونستم حرف بزنم توی اسپیکینگ، واقعا میشه گفت طرفی واسه گفتن داره
ولی ببین میدونی واسه چی خوبه کسی که بخواد صرفا مهاجرت کنه و بره، ولی مثلا واسه منی که دانشجوی زبانم، تویی که زبان کاربردی میخوای باهاش کار کنی، باید همه چی کنار هم تقویت بشه. میدونی این که فقط حرف بزنی مهم نیست، مهم اینه که بتونی دو خط نامه بنویسی، دو خط ارتباط برقرار کنی. خیلی مهمه. دقیقا. حالا کلا کسی هم که اصلا زبانشو بتونه طرف حرف بزنه، درست حرف بزنه، طبیعتاً به نظر من حرف زدن سخت‌تره. اون استراکچر رو نوشتن رایتینگ و حالا موارد دیگر رو هم باید بلد باشه یا نهایتاً با یکم در واقع کار کردن جمع بکنه بره. ولی چیزایی که میگی کاملا درسته. و اینکه قبلا یه چیز دیگه هم هست، ببخشید استادم خیلی تاثیر داره. مثلا تو بیا نسیم رو با محبوب مقایسه کن یا با حالا اسمشون رو کامل نگی، فامیلیشون رو نگی الان. کاملا اینو قبول دارم. آره مثلا نسیم کسی بود که تو همین صفحه کلی اصلا من با اون اینجوری میشه گفت عاشق زبان شدم. میاد همه فریزا رو میگفت، همه اکسپرشنال میگفت، یه جمله که میگفت، یه کلمه که میگفت، همه کلمه‌های مربوط بهشون میگفت. مثلا اون میتینگایی که سر کلاس برگزار می‌کردن می‌شستیم جمله سازی می‌کردیم. آره یادش بخیر. اصلا خدا خیرش بده. من استوری میذارم بعضا انگلیسی میکنم برام چیز میکنه بعضی چیزا رو تاثیر میکنه. واقعا استاد خیلی مهمه انصافا، واقعا مهمه. قبلا مؤسسه‌ای رفتی در مقایسه با سفیر چطور؟ اینی که گفتی کیشه و خب کیش 10 سال پیش میتونم بگم بی‌نظیر بوده. الان خیلی اطلاعات دقیقی ندارم. کیش هم شنیدم که افت کرده، به خوبی سالهای قبل‌تر نیست، اما آفرینش شنیدم خیلی خوبه. و یه دور مجموعی بود الان حضور ذهن ندارم، یه تایمی هم خیلی تو بیان برتر. آره من این دو آفرینش رو اساتید من داشتش کلاساشو میرفت، کلاسای آیلتسش هم میرفت. چون معمولا اینا بخوای بری کلاس آیلتسشون بشینی میگن اول بیا یه دونه جنرال بگذرون حداقل یک ترم، ولی اون چنان راضی نبود. حالا اگر بشه باشه صحبتی هم داشته باشم، ولی در حالت کلی نظر اون بود و آدم قابل اعتمادی ان نظر من، این رو هوا حرف نمیزنه. ببین من کلاس نداشتم باهاشون رو، من برسه تعریفا میگم دیگه. ببین من چون کلاس نداشتم باهاشون، بر اساس تعریف هایی که از دوستانی که باهاشون کلاس گذروندن دارم بهت میگم. اما میدونی که من رفتم با مجموعه بیان برتر صحبت کردم، بهشون گفتم که آقا ما میخوایم خصوصی بگذرونیم، شرایط رو توضیح دادم و یکی از اون دوستانی که اونجا بود که الان حضور ذهن نداره اسمشو، اون به ما گفتش که آقا چرا وقتتون رو میخواین تلف کنید بیاید کلاس برید خصوصی بگذرونید، با این شرایط با این فرمت خیلی سریعتر پیش میرید. واقعا هم دمش کم که به ما راهنمایی رو داد. من خیلی دوست دارم. اگر نمیدونم حالا بچه‌ها هستن ویدیو رو میبینن و اگر تجربه بیان برتر داشته باشن کامنت بذارن بتونم باهاشون صحبت بکنم، یه دونه در واقع ویدیوی دیگه هم راجع به کل بیان برتر اصلا جمع بکنیم. اگر بودش کامنت بذارید هماهنگ بکنیم با هم دیگه. قبلا هم مؤسسه دیگه غیر از صفحه میرفتی یا نه؟ آره 2 تا مؤسسه دیگه رفتم. از کلاس 4 من رفتم، از کلاس 3 در واقع رفتم زبان. اولش رفتم کیش، مثلا میتونم بگم 5-6 سال من توی کیش بودم. کیش خود انقلاب تو اون فرصت داره؟ نه کیش یه منطقه دیگه. آها خب اصلا به نظر من برنامه‌ریزی نداشتن، نه توی درس دادنشون، نه توی اینکه خطی هستی تو مثلا ازشون میپرسیدی اونا میگفتن که حالا مونده، ولی اینا حداقل خوبیش اینه که سطح بندی دارن، میدونی چقدر مونده تا به اون مرحله‌ای که می‌خوای برسی. دقیقاً. اینش همون که توی یه روز و یه تایم مشخص باید یه تعداد کلاسیک برگزار بشه به هر صورتی که از اون تو قبل ویدیو گفته بودم. خب یه چیز دیگه می‌خواستی بگی؟ آره من قانون زبان رفتم توی شعبه بستانش. بعد 2-3 سال رفتم اونجا گرامر خیلی براشون مهم بود، اسپیکینگ ما اونقدر براشون مهم نبود و کلا بیشتر معلم که با دانش آموزا حرف میزد، نه که دانش آموزا با هم. خب سفیرمون داشت که همه با هم دیگه میتونستن صحبت کنن. پس بین اینا در کل سفیر رو میپسندی و اوکی بوده، یعنی در کاربردی تر بوده.
و اینکه قبلا هم مؤسسه میرفتی؟ اینو بیشتر دارم میپرسم اینکه بخوای مقایسه بکنی در واقع با شعبه یوسف آباد سفیر، یا حالا همون انقلابی که میرفتی. خب میدونی که من کلا از تهران نیستم، از اصفهان. خب اونجا هم کلا نمیشه بگم اونجا رو با اینجا مقایسه میکنم. حالا که تجربه‌ای که تو تهران داشتم میگم، من اولین مؤسسه‌ای که رفتم گلدیس میرداماد، یعنی سر تقاطع میرداماد شریعتی. خب این کلاسش کاملا آنلاین بود و اصلا خوب نبود. کلاس آنلایناش؟ آره، کلاس حضوریش نرفتم، آنلاینش اصلا خوب نبود. ببین مثلا کتاب قوی انگلیش فایل رو خیلی بد درس می‌دن، یعنی اینجوری بود که من اصلا جذب کلاسش نمی‌شدم، یعنی به زور باید منو با خاکنداز می‌بردن می‌ذاشتن تو کلاسش می‌شوندن. اصلا خوشم نمی‌اومد، با اینکه خب هزینه خیلی زیادی هم به تایمش پرداخت کردم. مثلا اون تایم یادمه کلاس صفحه 500 بود، من واسه کلاس این بود تومن دادم. خیلی زیاد بود. چه سالی؟ سال 401 بود دیگه، پارسال. همین پارسال بوده. آنلاینش. خب که اصلا من گفتم حرومتون باشه اینطوری که گرفتید از من. گلدیس میرداماد درسته؟ سر تقاطع شریعتی. کلاس آنلاینش اصلا خوب نبود. این از این انقلابم که هم گفتم راجبش بهش امنیت نداشت. کلاس سمت سفیر انقلاب عملا خب دیگه موضوع سیاسی امنیتی میشه، بازش نمی‌کنم. و اینکه مرسی که نگفتی مثلا شو. آره. عمده دانش آموزایی که سر کلاس هستن تینیجرم. مثلا واسه منی که دانشجو بودم یا هدفم بزرگتر بود نمیتونستم بچه‌ها زیاد کنار بیام و خیلی همیشه بچه بازی میگرفتم. کلا اصلا همکلاسی ها خیلی مهمن دیگه، اونایی که سر کلاس هستن گفته بودم بچه‌ها خیلی مهمه. من اینو با کلاسی که با شما داشتم فهمیدم. ببین بعد اومدم سفیر یوسف آباد که اومدم، ببین عمده کلاس ها ادالت بودن. بعد ادالت هایی بودن که فهمیده بودن. ما تینیج هم داشتیم تو کلاس. آره ولی غالبمون بچه‌ای که بودن که بزرگتر بودن. آره و ببین هدف داشتن. بزرگتر باشی باید بزرگتر باشی که یه راحت پیدای دیگه. همشون یه هدفی دارن واسه وقت گذرونی و دهن نه کنن شده دیگه. خودش به غلط خودش میگه. خیلی متفاوت بود واسه من و خیلی تمایزش احساس میشه. من خیلی جامعاتم طولانی بوده بخشید. نه بابا اختیاری اوکیه. قبلش هم مؤسسه‌ای رفته بودی؟ فکر نمی‌کنم. سفیر رو رفته بودی از اول. آره. این زمینه نمیتونم با چیز دیگه مقایسه کنم. آره همون. و سوال آخر، یه ویژگی خوب و یه ویژگی بد از سفیر، اگر که البته تعدادش بیشتره که قطعا میدونم بیشتره، اوکی بگو کاملا. ویژگی خوب، ببین اینو از جنبه استاداش میگم، یعنی نه برای من دانشجو، برای استادا، اینکه خب به استادای جوانش خوب میدون میده. این رو نباید از حرف بگذاریم. این جنبه مثبتش. جنبه بعدش اینه که چقدر میتونم شفاف باشم و بوق نمیذاری. فوش اینا نمیخوام بگم نه شاید میخوای شفاف بشی. بگو اسم نمیبرم. خب اینو از این جهت میگم که تو میدونی من کارم منابع انسانیه و روی این قضیه خیلی حساسم. یکی از اساس من نقل به قول میکنم. راست و دروغش برای اون دوستی که میگفت تو هم میشناسی که کی هستش، میگفتش که ما توی سفیر 1.5 ساعت کلاس داشتیم و 2 تا 1 ساعت و نیم میشه 3 ساعت کلاس. عدد رو داری میگی؟ آفرین آره. و میگفت مثلا به ما گفتن که ساعتی 50,000 تومان، 3 ساعت بعد بشه 150,000 تومان دیگه، ولی مثلا 100,000 تومان بهشون میدن. گفتم اون نیم ساعته نیست، یعنی کلاس 1 ساعت و نیم رو باشون 1 ساعت حساب میکردن. خب این خیلی بده دیگه. یعنی وقتی شما داری استادت رو اینجوری دور میزنی، استادت هم میاد دانشجوت رو دور میزنه، میاد کلاست رو دور میزنه، از مفاهیم و اون چیزهایی که باید بگذاره کم میذاره. و این یه چیز منفی به شدت به نظر من فضاش از لحاظ بصری فضای ضعیفیه اصلا به نظر من. یعنی مثلا کیفیت کلاس ها خودشون دیگه یه ترم داشتن تلویزیون چند جلسه کار نمی‌کردن، اون پنکه چیز بود، کولر داستان بود. میدونی من یاد چی میندازه؟ این مجموعه های دور میدون انقلاب هستن، حسابداری و نمیدونم این داستان ها، کامپیوتر و اکسل. آره
دقیقاً یعنی مجموعهش، من حداقل مجموعه یوسف آبادو که رفتم بهت میگم این شکلی. یه چیزو شفاف بخوام بگم، اصلا آزمون دادن توی سفیر معنی نداره. اینو که من اصلا ترکوندمش توی همون یعنی پارت اول ویدیو خوبی آورده سفیر. اگر ویدیوشو ندیدید حتما برید ببینید، من کاورشو میذارم اونجا که نه. ولی من اسم نمیبرم. من اسم نمیبرم. اون خانومی که تو میشناسی، تقریبا هممون میشناسیم، که فارسی صحبت میکرد سر کلاس، چی جوری تونست تا مثلا 204 205 بیاد بالا؟ کلاسی که همه داشتن انگلیسی صحبت میکردن، چی جوری واسه فارسی صحبت می‌رفتیم اعتراض میکردیم که آقا این رد شده، اصلا این آدم تو اورال نتونست یک کلمه حرف بزنه. میگفت نه ما تشخیص میدیم. آره دیگه، دقیقاً اینو حالا منم نگفتم. تو سفیر افتادن اصلا معنی نداره. شما پول پرداخت بکنی ترمو، یه تعهد کوچیک ازت میگیرن، اوکیش میکنن، میای دوباره ترم بعدم میشینی. اصلا بحث بیزینسیه بیشتر تا بحث در واقع آموزشی و علمی. حله، دست گل درد نکنه. خیلی ممنونم وقت گذاشتی. به شخصه ازت دعوت کردم که چون دیدگاهت یه خورده همچین با بقیه بچه‌ها از نظر سن و سالی مخصوصا فرق داشتش، یه خورده پخته تر بودش قطعاً. گفتم خودت هم باشی که این ویدیو تکمیل تر بشه. دست گلت هم درد نکنه. مرسی ازت. زنده باشی. فعلا شبت بخیر. یه ویژگی بد و یه ویژگی خوبم از سفیر بگو لطفاً. این آخریشه دیگه. بعد ببین اگر بعد تعداد زیادتر داری بگو، اصلا موردی نداره. کارمندا توی سفیر اصلا نمیدونن که باید این کاری درست انجام بدن. یعنی من این سایت آزمونم بارها خراب شده بود، بعد میومدم بهشون میگفتم که این خراب شده، میگفت یه ساعت زودتر باید میگفتی، صبح باید میگفتی، بعد از ظهر باید میگفتی. من واقعا سر این گیج شده بودم. یکیش این بد بود به نظرم که سایت کلن میپرید برات بیرون. درسته؟ آره میپرید بیرون، اصلا نمیآورد برام. خیلی برای من بعضی وقتا SMS یادآوری اصلا کلن نمیومد برای امتحانا که همیشه میومد. برای من SMS نیومده بود، گفت خانم شما آنتن نداشتید. بعد چی کدوم شعبش؟ یوسف آبادش یا چیز انقلابش؟ انقلاب. جفتش. خب بله. بعد دیگه چی از بعدیاش؟ بعدی حقیقتا حس میکنم بعضی از معلم‌ها رو درست بر نمیدارن انتخاب کنن. یعنی معلم‌های خوبشون خیلی خوبن، معلم‌های بدشون خیلی بدن. حد وسط نداره. دقیقاً حد وسط واقعا نداره. اینش آزارم میداد. من یه ترمی که با شما بودم به نظرم زیاد سر این که مثلا آموزش ببینیم نبود، بیشتر شیطونی کردن و فان بودش، همای سعادت و الان یادم اومدش. دقیقاً یکی از بچه‌ها اتفاقاً با همون استاد الان داره دوباره توی همین ترم، همون یوسف آباد، این قضیه رو میگه که هنوزم همونطوری این ترم من چیز خاصی یاد نگرفتم توی اون شعبه و اون استاد. خیلی جالب. بعد خوبی چی؟ میگم استادهای خوبه خیلی کنم. بعد اینکه آزمونه میگیرن این راجع نه همش خیلی خوبه. به نظرم اینکه دائم آزمون بگیرن ما رو بسنجن یه پوینت مثبت دیگه. دست گلت در نکنه. خیلی ممنون که وقت گذاشتی و مرسی ازت دیگه. ممنونم. خب بچه همونطور که گفته بودم بهتون، من اون فایل چکلیست آموزشگاه زبان انگلیسی رو براتون توی کانال تلگرام گذاشتم. توی یه فایل گوگل شیته که در واقع میتونید وارد کانال تلگرام بشید، آدرسش همین پایین براتون میذارم و اینکه در واقع سرچ بکنید در واقع چکلیست انتخاب آموزشگاه‌های زبان انگلیسی، آموزشگاه زبان انگلیسی، عبارتاشو کامل اینجا براتون میذارم. همونو عیناً در واقع سرچ بکنید کامل بهش میرسید و خیلی هم راحت هستش. و موضوعی هم که هستش اینه که حالا من توی گوگل شیت اینا فایل‌ها رو میذارم فقط و فقط به خاطر اینه که اگر که پی دی اف دستتون برسونم، اون پی دی اف یه فایل استاتیکه و نمیتونم دیگه پس فردا مثلا یه آیتمش اضافه بکنم اگر که فهمیدم مثلا این مورد رو جا انداختم. ولی گوگل شیت خوبیش اینه که فلکسیبیلیتی داره و من میتونم پس فردا
در واقع یه فایل دیگه هم بهش اضافه بکنم، یه آیتم دیگه هم بهش اضافه بکنم. این چی میگم؟ و خودتونم حتی من ممکنه یه موردی رو اشتباه، ممکنه یه موردی رو اضافه نکرده باشم، جا انداخته باشم یا هر چیز دیگه، کامنت بکنید. من حتما اون رو در واقع با بچه‌ای که میشناسم، دوستایی که دارم و اینا، و همین فایل رو هم با یه سوپروایزر از یکی از آموزشگاه‌های تهران چک کرده بودم، چک میکنم، اگرم نیاز بودش بهش اضافه میکنم به همون فایل گوگل شیته. دمتون گرم. مورد دیگه این نمیمونه، بریم سراغ قدم دیگه. یه ویژگی خوب، یه ویژگی بدم از سفیر بگو. اگر تعدادش بیشتر شد، ویژگی خوب و بدش اصلا مهم نیستش، بگو کلا. ویژگی خوبش اینه که شعبه‌های خیلی زیادی داره و دسترسیش خیلی خوبه. خب واقعا مثلا مخصوصا این شعبه یوسف آباد دسترسیش روبروی مترو دیگه، از مترو در میای واردش میشی، یعنی تا اگه مثلا 8 تا 9 تمام بشه اوکی، یعنی غم مسیر رو نداری. این از این. و علاوه آموزشی و اینا. آره ببین ای کاش اساتیدش همه مثل نسیم بودن، ای کاش اساتیدش وارد حاشیه زیاد نمی شدن و خیلی زندگی شخصیشون نمی بردن کف کلاس. دلت پره فقط الان میخوای اسمشو بگی دلت خنک شه. حستو درک میکنم کاملا، نگو اسمشو. ببین آخه اسمش هم خاصه، مثلا از هر 100 نفر 2 نفر ایران اسمش بچه تو اون لیستی که من اساتیدمو گذاشته بودم، نمره هم گذاشته بودم هست اتفاقا. خب چی بود؟ یا اینکه یکی بیاد، یادت یه استاد داشت میگه ما دانش آموزای ابتداییم ما شکلک میآورد به همون درس، یک کلمه نمیذاش ما خارج از چارچوب کلاس حرف بزنیم. یه کامیونیکیت عادی همش حرف میزنیم سر کلاس. دقیقاً بعد با تفکیر ساکتون میکردیم. ترم قبلش با نسیم بودیم دیگه. آره مثل این بودش که بنز اومده بودیم سوار مثلا پرایز شده بودیم. اینقدر تفاوت پیکان شده بود. مالی دیگه بعدیش هم که گفتم آره دیگه توی که واقعا اگه کسی هدفش مثلا یک دانش آموزه، یک بچه هست، بچه نمیشه یه تینیجر چایلد میخواد اسپیکینگ حرف بزنه، سفیر انتخاب خوبیه، چون هم تایمش رو داره، هم محیطش خوبیه، هم لوکیشن خوبیه، راحت بهش پیشنهاد میکنم که بره استفاده کنه، ضررم نمیکنه، چون ببین تایمش رو داره دیگه، راحتی میگیره، وکابولری میگیره، همه تو در کنار هم داره. ولی واسه کسی که عجله داره و میخواد یه چیزی حسابی یاد بگیره، من کتاب ایگال به سفیر رو واقعا پیشنهاد نمیکنم، چون که این که تایمت گرفته میشه زیاد میره رو مخه، باعث میشه که کمتر تلاش کنی، کمتر درس بخونی، فکر واقعا وقت تو پول تو همه خراب شده، هدر رفت. اصلا کتابیه که اولین بار برای مؤسسه سفیر اومد و اصلا کتاب فروشیایی که توی سایت تهران بودن ایوال رو برای سفیر آوردن، اونم به خاطر اینکه سفیر تعداد شعبه‌های به شدت زیادی داره و تعداد هنر زبان آموزای زیادی داره و اینجوری بودش که اصلا ایوالو اومدش، وگرنه اصلا ایوالو شاید اونطوری مثلا فروش نمیره، با اینکه کتاب مثلا کمبریج و مثلا چیز 2019 جدیدترین و بروزترینه، ولی خب واقعا کتاب ضعیفیه، حداقل برای من. برای منی که خب میگم لول مثلا 1 و 3 شروع کردم و اینا، ولی خب زیاد چیزی نداشتش واقعا اونطوری بگم نسبت به مثلا کتاب تاچستونی که تقریبا همه که نه 90% 80% اساتید بچه‌ها نسبت به اون کتاب تاچستون خیلی راضی تر بودن تا کتاب ایوالوه. همین بحث بیزینس هم پشتش. آره دیگه میگم کتاب پول در بیاریه، کلا سود مؤسسه تو اینه که تو تعداد ترم بیشتری برداری. دست گلت درد نکنه. فکر کنم تموم شد صحبتت، بگو. یادم 2 تا درس ببخشید تو نه بگو. توی هر ترم 2 تا درس می‌خوندیم، مثلا آره. من احساس می‌کنم توی هر ترم میشد 4 تا درس هم بخونیم. آره حالا همین جایی که بهت معرفی کردم، حالا فعلا جزوری نگو، بعدم به بچه‌ها معرفی میکنم اگر که امتحانش پس بدونید. من به دوستان معرفی میکنم، خودم پا میشم میرم سر کلاس، پس برای اگر خوب باشه میام بهتون معرفی میکنم. 3 تا 4 تا یونیت، آره دقیقاً 3 تا 4 تا یونیت توی هر ترمش میگه
خیلی جالب بود برای من. یعنی افیشنت بودن کلاس، باید تعداد افراد کلاسش هم مثل ما. اینم بگم راستی اینو اضافه نکرده بودیم، این کلاسی که بچه‌ها الان پیدا کردیم ماکسیموم بین 5 تا 7 نفره، یعنی عدد نیمه خصوصیه و اینکه تعدادش مثل کلاس‌های سفیر بالای یه دفعه 15 نفر. ما کلاس داشتیم 18 نفر سر کلاس بودیم، صدا به صدا نمیرسید توی یه محیط مثلا 10 متر مربعی. همون کلاس جلسه اولی که اون استاد بودن خانم معلمه بودن که خیلی چارچوب من بودن و اینا. آره دقیقاً. و اینکه اینجوری آره اینم کلاسش به این صورت. حالا اگر که آزمونشو پس به 2 اوکی بشه حتما بهتون معرفی میکنم. دمت گرم زهرا، وقت گذاشتی اومدی. من اینجا هم پیش بچه‌ها ازت تشکر بکنم، خیلی خیلی ممنونم ازت. دست گلت در نکنه، میدونم که بهتری کنی. موفق باشید همه مراحل. مرسی ازت، شبت بخیر باشه. و اینکه یه ویژگی خوب و یه ویژگی بدم از سفیر بگو، حالا اون چیزایی که تو اون موقع یادته. ویژگی بد و اول بگم. آره اگرم چند تا هستش هم بگو، موردی نداره. یه بدی داره کلا سیستم سفیر. اون زمان که من میرفتم حداقل اینجوری بود، کلا پروسه زبان خوندن تو سفیر، حالا احتمالاً تو همه مؤسسه ها، یه چیز شانسیه. یعنی از اینکه کیا میافتن تو کلاست به عنوان همکلاسیات، با چه حد لول زبانی، و اینکه چه استادی و با چه انگیزه‌ای چه سطح زبانی میفته باهات. مثلا من واقعا استادایی که توی ویو پوینت، یعنی ویو پوینت رو باهاشون خوندم، واقعا استادای خوبی بودن. ولی من تجربه خیلی بدم دارم توی اون زمان قبل، خیلی قبل‌تر که میرفتم، یه دوره‌هایی میرفتم اصلا ترمیکای همون تاچستونای لول پایین‌تر رو، اونجا تجربه بدم داشتم. کلاً به 2 تا پارامتر دیگه، استاده چقدر بارش باشه، چه جوری اصلا مطلب انتقال بده با بچه‌هاتون. اون میگم بچه‌ها بودن 1-2 نفر یه ترمی بودن، طرف پا میشد هر کاریش می‌کردی فارسی حرف می‌زد، یعنی اصلا روی نمی‌کرد فارسی و دقیقاً. بعد دیگه چی مورد بعد یه تیپ هم بدم به کسایی که مثلا میخوان میرن کلاس. این یه چیزی هستش که شما وقتی میری کلاس ممکنه اونجا رفیق پیدا کنی و 24 ساعته مثلا بشینی بغل دست همون رفیقی که پیدا کردی و باش خیلی حال میکنی و همینجوری باید فقط بری این ور اون ور با آدمای دیگه هم صحبت کنی، این دایره لغات همه رو بشنوی. خب این به کنار، خوبی هم بخوام بگم فرصت مکالمه خوبه دیگه. یه فرصت خوبیه که یه معاشرتی میکنی با کسایی که احتمال زیاد توی مسیر خودتن، اکثرا زبانو که میخونن برای مهاجرت میخونن دیگه. خب میتونی حتی کسایی پیدا کنی که هم مسیر و هم هدف خودتن. ولی کلاس آنلاینش زیاد به درد نمیخوره. تو تجربهشو داشتی؟ چون تو آنلاینش من یه بار بودم اصلا خیلی افتضاح بودش، چون تو حضوری خیلی بهتره تا آنلاین. من دیدم آنلاین چجوری برگزار میشه اصلا. من خوشم تو هم آره دقیقاً. منم خودم حالا نمیدونم بچه‌ها کسی اگر تجربه کلاس آنلاین خوب داره واقعا بنویسه ببینیم چه جوری اصلا کار کرده، چون معمولا اون پشت میخوابه، خوابش میگیره، اینترنت قطع میشه، اصلا اون استمرار جمله هر اون چی میگن جمله رو طرف میاد میگه دفعه اینترنت قطع میشه، خب همه چیز میپره دیگه. منم خودم نمیپسندم. دمت گرم پارسا، مرسی ازت و اینکه ممنون وقت گذاشتی، تجربیاتتو گفتی. ان شاءالله تو ویدیوهای بعدی در خدمتتون باشم. مرسی ازت، دست گلت درد نکنه. و نکته چیزی؟ نه همه چی فکر کنم کاور کردیم. دمت گرم، مرسی ازت، موفق باشی. لایک و سابسکرایب. نگاه کن بچه بلده اصلا، لایک و سابسکرایب و شیر. دمتون گرم، حتما این کار رو انجام بدید، خیلی کمک میکنه به رشد کانال و اینکه پارسا هم گفت دیگه. دمتون گرم.